بسم الله الرحمن الرحیم سوره کوثر شروع میشه. کوثر خیر کثیر میگه، هر چیزی که دو خیر و برکت زیاد باشه او را به نام کوثر یاد میکنه. الله به طریق اعزاز و تسلی به پیغمبر علیه السلام یاد میکنه که من برای تو کوثر میدم و این بهترین اعزاز پیغمبر است. از او خاطر کلی سورت ها نامیده شده، کلی سورت نامیده شده به کوثر. تشریحش میکنیم. این سورت 15ام سورت است در نزول خود که قبل از سوره تکاثر و بعد از سوره عادیات نازل شده. ارتباط این سورت قط ما قبل در ما قبل الله زجر داد به او صفات‌ها و خصلت‌هایی که بد بود. در اینجا الله تبارک و تعالی 4 صفت خوبه که با پیغمبر الله امر کرده او را ما را مأمور می‌سازه که طور صفات‌ها را بکنیم. او صفات‌ها عبادت، قربانی، همه گپای ما به خاطر الله باشه که در اینجا بیان میکنه. مشرکین مکه یکی از جمله گپایی که دل خود سرش خوش میکرد ای بود. زمان یک بچه پیغمبر علیه السلام وفات کرد، عبدالله، طاهر هم برش میگفتن. 3 پسر پیغمبر علیه السلام بود، قاسم، طاهر یا عبدالله نامش بود و یکم ابراهیم. هر 3 پسر پیغمبر علیه السلام در حالت خردی از دنیا رفته. در از دنیا رفتن حکمتای بزرگ بود. یک حکمتش برای اونمو کسایی است که اولاد ندارن یا دارن خود دختر است. هر وقت باید در ذهن خود بیاره که پیغمبر که بزرگترین محبوب الله تبارک و تعالی بود، شخصیت عالی در بین کل انسان ها بود، خو الله پیغمبری خدا اولاد مذکر نداده یا داده بود خو پس وفات کرد. از امو خاطر است که بی اولادا و کسایی که بچه نداره هیچ وقتی غم نخوره. چرا این کلش امتحانات الله است و به هر کسی این قسم حال میاره. خب پیغمبر علیه السلام مشرکین بسیار طعنه گفتن. گفت یک کسی آمده بود پیش پیغمبر علیه السلام، عاص ابن وائل یا کسی دیگه. وقتی که پس میرفت مشرکین سوال کرد که از کجا آمدی؟ گفت از نزد ابتر آمدم. نعوذ بالله. ابتر در لغت عربا کسی که اولاد نداشت یعنی بچه، وارا میگفت که ابتر است. بلو نعوذ بالله. دنبوریده را میگه ابتر، یعنی خیرش باقی نمیمانه. این اصطلاح مشرکین است. هیچ وقت ما و شما این گپ اصطلاح را استعمال نکنیم. یک آدم اولاد نداره، مردم در جامعه خیلی بد برش نظر میکنه. بچه نداره، مردم میگه والا هیچ کسیش باقی نمانده. این غلط گپ است. اگر کسی اولاد نداره بهترین خیر کسی را در پشت سر خود مانده میتونه. پیغمبر بچه نداشت، امت تمام تعلیم داد، مسائل دین برش رساند. یک آدم اولاد نداره، مدرسه را جور کرده، کل شاگردا که در اونجا مسائل دین یاد میگیره اونو اولادش شمرده میشه. چرا؟ خیر کثیرش برش میرسه. هیچ وقت آدم ناامیدی را نکنه که من بچه ندارم یا اولاد ندارم. اتور صدقه جاریه را برای خود پیدا کو که در اونجا همیشه مردم تعلیم و درس ببینه. کل شاگردای مدرسه اولادیت است، خیر کثیرش بری تو میرسه. با پیغمبر علیه السلام واقعا خیر کثیر آمد. علما و امتش که آینده سنت رسول الله را زنده میکنه، دفاع ازو میکنه، او را وارثای پیغمبر گردانید. او مردم ها خود گفت که پیغمبر میره ما دیگه آرام میشیم. خو خبر نداشت که پیغمبر اینطور شاگردا را تربیت کرد که دین در گوشه گوشه جهان میرسانه. الله در زمره از او ما و شما را هم شامل کنه. بسم الله الرحمن الرحیم انا اعطیناک الکوثر، یقینا ما دادیم بری تو پیغمبر علیه السلام کوثر. دو روایت در حدیث آمده کوثر عبارت از همون جوی است که در جنت است، در اختیار پیغمبر علیه السلام قرار میگیره. که گلاسا و مثلا این گپایش در حدیث ذکر کرده که از طلا و نقره این گپا می باشه. کوثر حوزم میگه که قبل از ورود جنت مردم سری پیغمبر میاد، او حوض پیغمبر نشسته می باشه که سخت حالت تشنگیسته و پیغمبر از او حوض به مردم چی میده؟ از امی آب میده، او رم کوثر میگه. لیکن مراد از کوثر خیر کثیر است، برکت زیاد است. از او خاطر این شامل دنیا و آخرت میشه. با پیغمبر علیه السلام خیر کثیر داده شده. در دنیا هم الله دین عزیز غلبه داده، منتشر ساخته در کل دنیا. یارا و همراهایش هم خیلی زیاد شده همراه پیغمبر و همچنان فتوحات هم الله نصیب کرد. این را در دنیا الله کوثر شمار میکنه. قرآن، آمدن قرآن، نظام و آیین اسلام، این خیر کثیر است که به پیغمبر داده شده. در آخرت حوض هم داده میشه، شفاعت هم داده میشه و او جوی هم داده میشه. کلی از این کوثر است. وقتی که طور اعزاز الله میگه پیغمبر علیه السلام که طور اعزازی تو را کردیم، فصل لربک، نماز بخوان خاص برای پروردگار خود. یعنی مشرکین عبادت نمیکنه که میکنن بریا میکنه تو برای الله. اینجا کل عبادتای بدنی شامل است، تنها نماز نیست. بعضی علما میگه نماز عید است. وانحر، قربانی بکو یعنی روز عید. لیکن مراد از نحر
قربانی کردن به نام الله است، عبادات مالی را به نام الله بکو. مؤمن باید هر کاری خدا به خاطر الله بکنه. این نشانه که یقینا کسی که دشمنی توست، بغض قطعی تو داره، هو الابتر، اونمو آدم بی خیر است، دنبریده است، یعنی نام و نشان و شهرتش دیگه باقی نمیمانه. اما مشرکین واقعا نام و نشانشان باقی نمانده، الا ای که قرآن برای دشمنی نامشان ذکر میکنه، دیگه باقی نمانده. و نام پیغمبر شهرت بسزای پیدا کرد. جهان امروز خرد و کلان الحمدلله محمد صلی الله علیه و سلم میشناسه. خود در اینجا در آخر آیت که الله میگه این نشان اکه، امو کافر مطلق نامش نگرفت الله که فلانی ابتر است، بلکه شانعه گفت. شانع میگه کسی که بغض قطعی پیغمبر داره. به خاطر ایره گفت الله اشاره کرد که در آینده در هر لحظه تاریخ هر کس که بغض با پیغمبر داره او ابتر است، او قطعا خیر کثیر نداره، نام و نشانش گم میشه. این یک تهدید خیلی سخت است با او کسایی که امروز دشمنی با حدیث پیغمبر میکنه، کسایی که بغض از سنت رسول الله میکنه. یادتان باشه، ایره شما شاهد باشه که او آدم ابتر است، خیر کثیر از او دیگه دیده نمیشه. با سنت رسول الله دشمنی نکنه. و مردم در مسجد ها کسایی که عمل به سنت رسول الله میکنه بغض قطعش نکنه که الله وعده کرده که ابتر میشه. سبحان ربک رب العزة عما یصفون و سلام علی المرسلین والحمد لله رب العالمین.